این سفید برفی کوچولو یه اردک کاله. این فسقلیا یه نژاد تاریخی از اردک‌ها هستن که منقار کوچولو و جثه نسبتاً کوچکتری در مقایسه با بقیه اردک‌ها دارن. نگهداری از این خوشگلا کار سختی نیست. اونا تقریباً هیچ بویی ندارن، ذاتاً آرومن و به شدت به صاحبشون وابسته میشن. یعنی هر جا که برید عین یه سایه کوچولوی خندون دنبالتون میان. وقتی اسمشون رو صدا میزنید با هیجان میان دنبالتون و برخلاف اردکای معمولی این گوگولیا در تمام طول زندگیشون کوچولو میمونن و بهتره بدونید که به طرز شگفت‌آوری باهوش و عاشق پیاده‌روی هستند. یکی از اخلاقهای خاصشون اینه که چه احساس گرسنگی کنن، چه احساس تنهایی کنن و توجه بخوان، میان و صداتون میزنن. این گوله برفا خیلی به بهداشت فردی اهمیت میدن و عاشق حموم کردنن. هر بار که آب میبینن با خوشحالی میرن سمتش و آبتنی میکنن. نظرتون راجع به این فسقلیا چیه؟